اما فقط گلم خوش اومدید به چند من. با هم دیگه میخوام در مورد رموسیکس دو صحبت کنیم، همین نسخه ای که شایع شده که در حال ساخته و میگن که 4 سال در حال ساخت بوده و این داستانا. کلا هول محوریت صحبتامون تو این ویدیو در مورد همین داستانه و زیاد وقتتون رو نمیگیرم دیگه، پس کانال رو سابسکرایب بکنید، من دوستان معرفی بکنید، یادتون نره که کامنت بذارید و نظرتون راجع به ویدیو بنویسید و بنویسید که راجع به چه چیزایی دوست دارید براتون ویدیو بسازم خارج از رینبو سیکس. عشقت. دو سه روز پیش بود که یه سری اطلاعات اومد بیرون در مورد اینکه رینبو سیکس سیج 2 در حال ساخت بوده و هستش و دیگه آخرای کارش و نزدیک معرفی شه و میخواستن این سورپرایز رو توی، یعنی سازنده‌های رینبو سیکس میخواستن توی اینویتیشنال همین امسال که برگزار شد میخواستن که سورپرایز کنن و نشده، حالا به هر دلایلی به خاطر مشکلات فنی هر چیز دیگه موکولش کردن به سال آینده که خب سازنده‌های رینبو سیکس هم گفتن که سورپرایز داریم و این داستانا، بخاطر همین داستان بود، یعنی سال دیگه احتمالاً اینویتیشنال رینبو سیکس دو رو معرفی می‌کنن و حالا درست و غلطش نمیدونم. با توجه به اینکه سازنده خودشون گفته بودن که سورپرایز بزرگ داریم، من حس میکنم که شایعات درسته و احتمال 90% رینبو سیکس سیج 2 رو داشته باشیم. به خاطر چی من این حرفو میزنم؟ گفتن که 4 سال بازی در دست ساخت بوده، 4 سال طول کشیده که ساختش، یعنی از 4 سال پیش شروع کردم. من یه دو تا چهار تا با خودم کردم، دیدم تمام بگایا تمام بدبختی های ما رینبو سیکس پلیر از 4 سال پیش شروع شد. از 4 سال پیش کانتنت های بازی ضعیف شد، از 4 سال پیش آپدیت های بازی ضعیف شد، از 4 سال پیش نرف های مسخره ای به بازی اومد، از 4 سال پیش میشه گفتش که بازی رو ول کردن و اکثر سازنده های اصلی، مثلا فرض کنید که اگر 1000 نفر روی تیم سازنده رینبو سیکس بودن، روی همین تیم سازنده 4 سال پیش مثال میزنم، 800 تاشون بخش اعظمیشون رو انتقال دادن به تیم رینبو سیکس سیج 2 که اونو بسازن و عملا ما موش آزمایشگاهی بودیم تو این 4 سال. به شخص خودم که استریمر هستم، خب من به امید این بازی میکنم دیگه که خب مخاطب من بپسنده، مخاطب من حال کنه با رینبو سیکس و یه چیز جدید واسه ارائه داشته باشه، یه چیز فان واسه ارائه داشته باشه. ولی متاسفانه بازی رو ول کردن و 4 سال مداوم تو این 4 سال چیترا وحشتناک زیاد شدن که دیگه الان خودتون اگه توی استریما باشید کاملا متوجه میشید که چه وضعیتی داره. یعنی اصلا از هر 5 تا بازی 4 تاش 100% چیتره. اصلا مهم نیست شما توی یو ای بازی کنید، توی ایو بازی کنید، سرور مهم نیست، مهم اینه که از هر 5 تا 4 نفر چیترن. و اصلا نمیدونم، من قبلا مثلا حالا خاورمیانه داره نرمالتر، الان که افتضاحه. حرف کلی مینه، من استریمر، من محتواساز دوست داشتم که این بازی اهمیت بده به من، به پلیراش، به هر چیز دیگه. تو این سالها هم بهتون گفتم اگر قرار رینبو سیکس خوب بشه یه سری کارا رو باید انجام بده، مپن رو برداره، شب و روز رو برگردونه، سیکیور و هاستج رو برگردونه به رنگ، اپراتور بن رو برداره، یه کاری کنه که آدم حس قدیم بهش دست بده، که این کارا رو نکرد و تمام انتقاد من به این بود که فقط گوشش پر شده از حرف پروپلیرها و اصلا اهمیتی به ما نمیده. که این الان من با این خبری که یعنی شنیدم متوجه شدم که کلا اصلا ما هیچ کدوممون به حساب نمیومدیم واسه رینبو سیکس، هیچ کاری واسه چیتا رو انجام نداده بوده. ببینید حالا بحث فیلترینگ رو که بذاریم کنار که ویو ها ریخته و این داستانا، من خودم هم زده شدم از رینبو سیکس، درسته علاقه دارم، هیچ وقت هم ولش نمی کنم، رینبو سیکس سیج 2 هم بیاد حتما بازیش میکنم، اصلا بی برو برگرد، اصلا امکان نداره رینبو سیکس سیج 2 بیاد من بازیش نکنم. ولی حرف من اینه، من به عنوان محتواساز قشنگ اسکول تیم سازنده شدم. خب تویچ از اون فیلتر شد، ویو ها ریخت، خب من میگم مثلا بخش اعظمش مربوط به خود شما هاست که دوست ندارید بیاد، حالا به من ربطی نداره، یه سری که کار داره. اکثرا دارم خودم مقایسه میکنم، یعنی کامیونیتی رینبو سیکس رو مقایسه میکنم با بقیه کامیونیتی ها، میبینم که واقعا آدم های خسته هستید دیگه، بستر گستر هستید،
نمیخوام از کلامش استفاده کنم، و حالا وقتی میاد چتم نمیدید یا هر چیز دیگه. ببینید وقتی من به عنوان محتوا ساز این بازی رو بازی میکنم و جلوی من چیتر میفته، من واقعا لذت نمیبرم. خب واقعا لذت نمیبرم، واقعا دوست دارم همون لحظه خارج شم برم یه گیم دیگه، همون لحظه دوست دارم اصلا استریم ببندم. ولی به خاطر چی نمیبندم؟ به خاطر اون چند نفری که احترام میذارن توی استریم من هستن و دارن نگاه میکنن، چت میدن، میگن، میخندن، آدم دلش نمیاد این کارو انجام بده. و مخاطب من دارن حرف، یعنی روی صحبتم با اونایی هستش که میبینه میان توی استریم چت نمیدن، میان میبینن که چیتر روبروی من خورده و میرن از استریم. چرا؟ چون نمیتونن یه گیم پلی درست رینبو سیکس ببینن. خب الان تقصیر من این وسط چیه به عنوان یک محتوا ساز، به عنوان یه استریمر، به عنوان یک یوتیوبری که تو عرصه رینبو سیکس فعالیت میکنم، تقصیر من چیه که چیتر جلوی من میخوره، که شما یه ویور چت نمیدی و ناراحتی از اینکه چیتر میخوره بعد از استریم من لف میدی؟ ببین کی دیگه مونده براتون که استریم کنه رینبو سیکس رو؟ هیچ کی نمونده، همه رینبو سیکس رو ریختن تو صد لاشغال. هیچ کی مثل من دیگه حرفه‌ای این کارو انجام نمیده، که خود منم میخوام کمترش کنم در هر صورت. بخوای نخوای این یه واقعیته، رو به دل شدنه. 4 سال پیشم این روند شروع شده که الان تازه تقش در اومد که دنبال ساختن رینبو سیکس سیزن 2 هستن. باعث تأسفه و تنها حرفم به شما اینه که اگر دوست دارید این بازی رو من ادامه بدم به استریم کردنش، یه خودی نشون بدید، چون هیچ دلیلی دیگه نداره. یعنی هر آدم عاقلی بخواد برای این کامیونیتی استریم کنه ول میکنه میره. حداقل تنها دلخوشیش با این وضع کثافت رینبو سیکس، تنها دلخوشیش باید کامیونیتیش باشن که پشتشن، که خب لطف کردین و ثابت کردین که نیستید. بگذاریم از این حرفا. در مورد رینبو سیکس سیج 2 من باید بگم که یه کار اساسی باید انجام بده برای اینکه بتونه به این موفقیت برسه. اول اون دلایلی گفتم، یعنی برگرده به ریشه‌اش و از همه مهمتر رایگان کردن بازی، چون با موتور بازی سازی ایکس دیفاینت هم ساخته شده. من حس میکنم که بهینه سازیش ممکنه خوب باشه ولی مثل این موتور نیست. میگن قراره یه آنتی‌چیت خفن هم روش داشته باشه. خب واقعا دمشون گرم اگر این طور باشه، که بعید بدونم، چون درآمد خوبی مثلا اینکه از چیت داشتن. این چند سال خود سازندهای رینبو سیکس چیت می‌فروختن، درآمد داشته باشن. درآمدشون از این راه بوده دیگه، چجوری مثلا درآمد داشته باشن؟ بهترین راه. اگر رینبو سیکس رو رایگان نکنه و بخواد پولی بکنه توی مقعد مردم، مطمئن باشید که پلیراش از این گاز کمتر خواهد شد. به چند دلیل: یک اینکه سیستم مردم شاید نکشه با ارتقای گرافیکی میده، یک دو اینکه مردم نمیان این همه خرج کردن روی نسخه اصلی بیان روی نسخه دوم هم خرج کنن. یعنی یه سری هستن به خاطر اون خرجی که روی اکانت کردن نمیتونن دل بکنن از بازی، نمیتونن دست بکشن از بازی. خیلی هستن تو استریم میگه که آقا پس تکلیف این آیتمایی که خریدیم، الیت خریدیم، اسکینا، باندلایی که خریدیم، تکلیف اونا چی میشه؟ که خب جوابش واضحه، شما هیچ اهمیتی برای تیم سازنده ندارید، خرج کردید، خدا نگهدار. مثل کال آف دیوتی وارزون، چند سال وارزون یک بود، یه اومد وارزون رو دور داد، تمام باندلایی که روی وارزون یک بود همه حذف شد. یا نسخه‌های جدیدی که کال آف دیوتی داره میده هر سال، تمام باندلایی که شما توی نسخه پارسال خریدی به نسخه سال بعد انتقال بده نمیکنه و همه حذف میشه. بازم دست خودتونه دیگه، دست خودتونه. کامیونیتی رینبو سیکس خارجی رو نگاه کنید چه جوری حمایت میکنن، کامیونیتی رینبو سیکس ایرانی هم نگاه کنید، بقیه گیمای ایرانی هم نگاه کنید، رینبو سیکس ایران هم نگاه کنید، خودتون متوجه میشید. یه ذره انقدر نکنید، انقدر اگه وجدان داشته باشید و اگر آدم درستی باشید خوب قضاوت کنید، متوجه میشید که چی بشه. من تمام زورم رو برای این گیم زدم، تمام زورم رو برای رینبو سیکس زدم، چیزی دیگه فکر نمی کنم مونده باشه، کاری دیگه نمونده که من نکرده باشم واسه این بازی. از هیچ و بوج من محتوا کشیدم بیرون و الان هم که اینجا هستیم، دوستتون دارم،
یادتون نره که چند رو سابسکرایب بکنید، من دوستاتون معرفی بکنید، تو کامنت نظرتون رو بنویسید. عشقید، جاتون اینجاست. بوس به همتون، فعلا خدا نگهدار.